قدیمی خوبه. آره الان بعد جدیده همه گفتن گاستنور این خوب نیست. درست برای هرس. آها رفتن فندقا رو هراس کنن. 1319 1319. بله اینجا بودی. یعنی الان وسط مرداد تابستون اینقدر هوا خونه که شب بخاری هیزومی است دیگه. بله اسم ازش کوره ایست کوره. یعنی ملجایی بدیم سلال گوشه اشارت میزنم با چشم گوشه میاره بگو خود را نکوشه شبانا نصف کنم هنم تیکشه. واه آفرین. یه شعر بیشتر خوندن این عیبه. نه قشنگه. روستای ایزدین بخش رحیم‌آباد. سلام علیکم. دهستان شوی روستای ایزدین. خب بسیار عالی. الان اینجا محله بالاست یا محله پایینه؟ اینجا محله پایینه. اگر این آب قدیم بود مال همین محل محصول همین محل بود شما نمی‌دونید. سلام. خدا قوت. خسته نباشین. چه تنور زیبایی دارین. قدیمیه دیگه. قدیمی خوبه. آره الان بعد جدیده همه گفتن گاستنور این خوب نیست. آره نه این خوبه. اون فایده نداره. خوبی؟ سلامتی شما خوبی؟ چه لباس زیبایی پوشیدی؟ لباس مرا کسی اون که کمر بستی چیه؟ بهش میگن چادر شب. من خیلی از خانم‌های این ور دیدم همه این چادر بسته. آره. کارهای خیلی زیادی هم انجام میده چادر شب. بله. یعنی غیر از کمر بستن آره. سفره میشه، لحاف میشه، خیلی جا استفاده میکنن تو شمال ازش. خب بریم تنوره رو ببینیم. باشه دوستان. برم. داره باقی این بارمون. نه اینه وانم. بله تنور ایزومی و این تنور باید چقدر بسوزه تا نیم ساعت برای هیمه بسوزه. 1 ساعت باید بسوزه. نیم ساعت. آره. که اون زغال اون تا یه اندازه باید باشه. بله. نم بریجه. نون درسته. اگه زیاد باشه میسوزه، اگه کم باشه که خوب نمیشه. نیم پز باشه. چه خبر؟ خبر سلامتی. از اول همینجا زندگی میکردی؟ آره. به ما میگی چند سالته؟ من 65. 65 سالته. آره. 65 سال از وقتی به دنیا اومدید همینجا بود. بله. بچه‌ها هم رفتن، ما موندیم. اگه اذیت میشی بیا بیرون. بریم. الان اذیت میشی بیا. روستا خوبه؟ آره چی بلا داره؟ خوب. من میگم بلا داره. شما میگی بلا نداره. چی بلا نداره؟ بلا داره، جاده خوب نداریم. خب امکانات نداریم. خب ماشین بچه ها اینجا خراب میشه. خب دکتر نداریم. دارو نداریم، هیچی نداریم. دکتر نداریم یعنی که شما الان مثلا این خانه بهداشتایی که قدیم بود اینجا نیست. خونه بده هستی یک گوشته زبون نداره. چی داره؟ چیزی هم نداره. من شوی رنده نه. یعنی دکتر نمیاد. نه. خب آقا زندگی تو روستا چطوره؟ بله روستا همینطوره، بد نیست. آب و هوا خوبه که؟ آب و هوا خوبه، بله. فقط آب و هوا داره. دیگه نداره. آب و هوا خوب باشه مریضی‌ها آب و کمتر هوا میشه. همون چیکار بکنیم؟ مریضی‌ها کمتر میشه. مریضی کمتر، اما آب و هوا چیکار بکنیم؟ الان 90% بیماری‌ها تو تهران به خاطر دوز دمه. چرا؟ آره. اینم هست. بله این چرا؟ من نمیگم ببین هر جا مشکل خودشو داره. بله. شهر مشکل خودشو داره، روستا مشکل خودشو داره. اونجا امتیاز خودشو داره. ولی این آب و هوا و این طبیعت و اینا کشاورزی اینجا بیشتر چیه؟ گندم اون وقت کاشتیم، الان هیچ، فقط گلگازوان دارن. فندق همه سال فندق و گردو یا ایشان.
گلگاوزان این سال خوب بود؟ بد نبود، خدا را شکر. گردو هم چند وقت دیگه میاد؟ گردو من هده چند وقت دیگه میاد. این دوتا الان میگن پایتخت گلگاوزبان و فندق. بله. هیچ کارخونه ای داریم که مثلا اینا رو بسته بندی کنه یا تبدیل کنه؟ نه اینجا اما هیچ نداریم. خب چه گفتین تا حالا این کار انجام بشه؟ میفروشیم میبرم پایین دیگه. به دلال میفروشیم. بله. دلال هم معمولا این پول اونجا که دیگه همراه. بله. ایشون باشون نسبت دارین؟ دختر عموی منه. دختر عموی شماست. سلامت باشین. سلامت بله. ببین. دست شما درد نکنه. حالا بعد دوباره میایم سراغ. خوبی؟ سلام. شما حال شما خوبی؟ اون چیه دستتون؟ دوست برای هرس. رفتن فندقا رو هراس کنن. من گفتم نکنه دست برای چیز دیگه. نه برای هرس فندقه. آره هراس. تمیز می‌کنی فندق برسه. چجوری هرس میکنی؟ کوچولو هم میزنیم هرس می‌کنیم. علفای هرز. آره علفای هرز. برای خوبه، برای فندق خوبه دیگه. آره فندق پیدا بشه دیگه، اونا باشن که فندق نمیشه پیدا. کی فندق کی میرسه خانم؟ یه 20 روز دیگه اینا میرسه. 20 روز دیگه این اصل فندق میاد بیرون. آره. بعد فندق که میاد بیرون دو پوسته؟ دو پوست میریزه. آره. خوب برسه که یه پوست میریزه دیگه. بعد چه جوری خودتون میچینید یا کارگر میاد چه جوریه؟ آقایون تکون میدن، خانم‌ها زمین جمع میکنن. تکون میدن میافتن رو زمین. آره. جمع میکنن و فکر میکنی امسال فندق کیلو چند باشه؟ الان که صحبتش 500. 500 تومان. دست شما درد نکنه. اگر بذارن اینطوری بماند دیگه، اگر گیری دلالا نیفتد، آره. اگر دولت حمایت کند که ما موفقیم. متاسفانه آقای کاظمی مشکل ما همینه. همه کشاورز همیشه پایین دلال داره میخوره و یکی دیگه بارها ما اینو مطرح کردیم حالا از سازمان تعاون روستایی ولی نمیدونم چرا اتفاق نمیفته. دغدغه‌های کشاورزا فقط همین مسئله است. بزرگترین نعمتی که میتونه اینجا اتفاق بیفته 2 تا کارخونه تبدیلیه. بله. یعنی کارخونه با یک ضمانتی خریداری کنه اینجا بسته بندی بشه. ما اینجا اشکورات پایتخت فندق و گلگاوزبان هست به نام ما به کام دیگران. بله متاسفانه. خیلی محبت کردین خانم. تو سلامت بگید. خدا نگهدارتون. سلامت بمون. بفهم. ما خب تصمیم گرفتیم با آقای کاظمی از دوستان شورای محترم روستا و اهالی روستا گشت تو روستا بزنیم و با اهالی بیشتر آشنا شیم ببینیم چه خبره. روبنزون سلام بدم داره خوش سلامت خوب شما فیلم خب آقای کاظمی کجا بفرمایید آقای. سلام. سلام. بنش. سلام. احوال شما خوبی هست خانم؟ حالت خوبه؟ امزن این فرقه که میشه. بفرمایید. بفرم آقای موسوی بفرم. خونه آسید احمد خرمی اومدیم، یکی از بزرگان محلی ما هستن. بله. اطلاعات کامل در مورد این روستا دارم. بله چی بفرمایید. بوده و چی شده و چی خواهد شد. بفرمایید. اینم حاج خانم کبل روابه بله. حسنی خانمشه، خیلی زحمت میکشه در مورد آسید احمد. بله. آسید احمد یک کشاورز نمونه بود اون موقع، ولی الان با این مرضی ها با این مشکلات خانه نشین شده، تمام مشکلات گردن حاج خانم. خدا سلامت زحمت زیاد داره میکشه. سلامت باشید. بفرمایید. سلام بفرمایید. یالا. سلام. حاسد خوبی؟ سلام علیکم. سلامت ان شاء الله. بفرما. یالا. قربون شما. بذار من اینجا بشینم شما رو به پنجره یه خورده نورتو ببینیم. سلامت باشی ان شاء الله. یه لبخندی زدی یا سلامت باشین ان شاء الله. خدا عمر با عزت بده به شما. ممنون شما. سلامت. خسته نباشی.
سلام. سلامت باش. خوبی؟ الحمدلله. آقای موسوی پسر عموی شماست. بله خوب. اومده فیلم برداری کنه، فیلم گیرگی کنه. فیلم بگیره او قدیم چجوری بود، الان چجوریه، قشنگ توضیح بدی. چی کار بودین، چی کار نبودین، الان چی کار کنین؟ الحمدلله خوب. الان بهتره. توضیح بدید. تا سوال جواب بدید. الان الحمدلله از قدیم تا الان خیلی فرق کنه. اما الان بهتری. چند سال داری؟ نه. چند ساله؟ ما 1319. 1319. بله ایسا بودی. مینم سید احمده. سید احمد خرم الحسینی. خرم حسینی. بعد میپیر سید محمد. میادعیم اشتبر. ادیبسر علی جان. مینم سید احمده. بچه دارم. لاخو دارم. بله. بلندتر صحبت بکن. از اولش همینجا زندگی میکردی؟ میبچنم سید نادیره. بله. این میخوانم به بابایشه. بله. از اول هی زندگی بودی؟ بله. از اول یه راغ داری؟ بله. خب بگو دیگه. بگوید مرم بگویتون بودی. بله. یه خورده از زندگی های قدیم صحبت کن، از زندگی های الان صحبت کن. چیکار میکردی، چیکار نمیکردی، بهتر بود، بدتر بود، خوش میگذشت. جان شما میشه بگو. اصل احمد جان اون چی سرگذشت صحبت او قدیم چی کار بودی؟ الان بگیر قدیم نه چی مثلا گندم کاشی، گندم کاشی چی محصول چی بود ایجی بود؟ الان پندو داریم. او وقت گندم کاشیم. الان ارباب نکنیم بگو بهتره. بهتره. الان امکانات داری، کامل داری؟ خوبه ها؟ امکانات کامل داری؟ مشکل چی داری؟ مشکل چی داری؟ مشکل چی الان؟ جاده داری؟ جاده خوب داری؟ نه جاده خوب داری. آیا خانه بهداشت داری که دکتر داشتون؟ نه ناراحتی قلبی دارم. ناراحتی قلبی الان تی قلب ناراحته بون خوبه بشی. دکتر داری یعنی دوره پر؟ دکتر برشم روستر. با این همه راه بشی روستر درسته؟ بله. ادی یه راه بشی تا روستر ماشین بشی روستر درسته؟ بله. امکانات بهداشتی ما کمه دیگه درسته؟ این کار نمیاره. همون دیگه. از سر خدا بونم آمدی. خدا سلامتی بده. حیات بودیم یا نه؟ نه حقیقته. چه خوبه؟ ممنون. ساله میشی. چه عجب بود چه میبرمه؟ هر وقت الان تیور ساکشی کنم. چیوانی؟ استیوا؟ دلاغویزم. احمدی؟ انا عروسیو. چشمانی همی؟ چشمانی بزرامه؟ تو تی سرگذشت زندگی و از اون قدیم تا الان چشمانی میاموی؟ قدیم چی زندگی بودی؟ چی کارهایی بودی؟ مثلا کشاورز به، گندم کار به، دوکار به، چی شروع بودی؟ چی انجام بودی؟ چی انجام نیته؟ اون موقع چی سختینه بگو؟ این کاری نیست. چی سختینه بگو؟ اون موقع چی کارن بودی؟ الان چی کار داری؟ الان تی مشکل چیسته؟ توضیح بدید. اینه کی بگو؟ او وقت اما کشت بودیم. ای میکروفون بزن. ماشونو خوشو بزن. کشاورز به کاشتیم عمل نما. عمل نداشت. اما زودش کشیم. خیلی زودش کشیم. گرفتاری داشتیم، مال داشتیم، مال عمل اسیر بود. گاو داشتیم عمل اسیر بود. زندگی نبودیم. الان زندگی بهتره. الان زندگی بهتره. بعض کش کردیم کش نبود. گاو داشتیم گاو بود. مال داشتیم سلامت جرق بابد. مال داشتیم مال بود. عمل نداشت. اسیر بیم. گرفتاری خیلی بکشیم. بعد خونم نچا کردیم. خرج نداشتیم بخوریم. قاطق نداشتیم بخوریم. گرفتاری بکشیم. اسیری بکشیم. آشخانه؟ بله. چند سال ازدواج کردی؟ اونم ندانم. عجبا. چند سال سن داری تو؟ چند سال اون سن در ندانم. همدیگر 50 سال 50 از قبل میشناختین ازدواج کردین یا نه؟ اصلا همه شناختی گوی؟ بعد می مار بگید بده می مار ما همیشه خبر دارم گلیکی هم بلدم الان این بسر فشار هوره ما اونو آشانه؟ بله کسی دوست داشتین؟ هنده کتری بود
هنده دوست داری؟ مادر مر بدم مادر اینو نشناختم. یعنی چی مارتر معرفی بگو. آره درسته، قدیم بزرگتران پا پیش نه. بله بله. پیشنهاد نه و هیچ اعتراضی هم نه و خیلی هم احترام نه، ولی خب بله به هر حال آدم خود دل من هم یه جور داستان داره دیگه. دوست داشتی با آجاقا هم ازدواج می‌کنی. آجاقا ماشاءالله خوش تیپه. قسمت دیگه قسمت. چند تا پسر داری؟ بچه داری؟ بچه خیلی داشتم. چند پسر داری؟ بودی؟ بس 2 تا پسر دارم، 3 تا دختر. آفرین. 3 تا دختر داری؟ 5 تا موقع بابا. خدا رحمت کنه. او کوچیکی دنیا آمد نه؟ با کوچیکی موقع بابا. ملت نبودی که امکانات. بله. این که الان با همید این خودش زیباست. یعنی هنوز با هم هستین، با هم دیگه کمک میکنید. بعد حاجی به حال خود سن سالش بیشتره، شما کمکش میکنید، این زیباست. الان این اتفاق نمیفته. قبول داری؟ الان جوانان مثلا شما مثلا کسی نبر نیاز مشکل داشتین. جوانان الان همه اسفالان همه فکر دارن ده، اما ده خودش کده کارگر نیم. خودش من میگی بیرون آبه بیاریم دیگه. اونم با اسیری با بیاری. الان همه اسفالان با همه فکر دارن. یا همسایه خوب همه فکر دارن. آقا رو میشناسین؟ آقا شناسم. همه شوراییسته، همه همساییسته، همه برارسته. آفرین. بله همه قرنری، ماندری. ماشاءالله حافظه خوب کار میکنه. حافظه‌ش میکنه. همه همسایه نیزی مو میفهمیدی خورالوتنی مستر احمدم می پیسر محمد بود می مال لیلا بود. یعنی اسم پدر مادر تو اینا چند پشت همه رو میدونی؟ میاد این مکتبر تمامی رو داره باوردی برایشت بشنیده تمامی بلدی کجا؟ طلبونک نه تمامی نجیبونه میمار بود جمعه همش تو اشکور بودی دیگه؟ بله همش همین جایش تو اشکور بودی؟ ما همشی بیدم این آقا خودش مغازه‌دار این منطقه بود. فندق حمل و نقل میکرد قزوین. میترسم تمام چیزا رو تنجده اما خیلی زحمت به آرز ها بدیم، غند ها بدیم، فندق گیم. اما خیلی بالا جور دبیم، اما خب بیری جیرومه. بیری جیرومه. اون موقعی که کار و چیز بود شما دیگه تمام مایحتاج این برای مهیا میکرد. دیگه 80 سال 70 سال 84 سال سن داره واسه ما. 84 خدا سلامتی بده شما. 84 سالتونه. یواشکی به هم دیگه میزدین. چی می‌خواستین بگین؟ ما چی نه یه دلیلی یه حرفی نه حرف این حرفی آها گیلکی صحبت کنم. گیلکی داریم که خب بگو منیم کسا همراهی گم کسا همراهی تست چی گفتین؟ چی گم مرا کسی نماز بده نه خب تو ماشاءالله بیرون شه و حال آدمای بیشتری بدی به حال. الان شب ممکنه بخاری روش نکنین؟ یعنی سر دامون کتاب بخاری روش نمون درسته؟ بعد شبون سر دامون. یعنی الان وسط مرداد تابستون اینقدر هوا خونه که شب بخاری هیزومی است دیگه. بله اسم ازش کوره ایست کوره. آقای موسوی. اسم کوچیکشون؟ نه اسم کوچیک. یه تو شعر عمل بخون. یه دونه شعر بخون. تو. شعر بخونم. آره بخون. ای هوار تنکابان تاریک آبه زماری بی مربت کافر آبه زماری بی مربت رحمی ما کن کلاکو جاهیل همراهی ما کن یدی ملجایی بدیم سلال گوشه اشارت میزنم با چشم گوشه میارهی بگو خود را نکوشه شبانا نصف کنم هنم تیکشه آفرین یه شعر بیشتر خوندن این عیبه. نه قشنگ بود بهش ندادم فیلم ببینم یه ده بخون فیلم میداری آره جایی که چیز نباشه مشکلی نداره. یکی دیگه یه شعر دیگه بر ما بخون. ازت بده کنم میخوشاله نیم به هوای تنکابان تاریک آبه زماری بیمربت کافر آبه زماری بیمربت رحمی ما کن کلاکو جاهیل همراه ما کن یه تا ملجایی بدیم تلار گوشه اشارت میزنم با چشم گوشه میارهی بگو خود را نکوشه شبانا نصف کنم هنم تیکشه هی هنگومه
لاکو چیرد دیمانه از اصل دوانه نکره بوانه به ولی شیطون بودی یا جواب معلومه دشونه بگیشن ولی شیطون بودی جوانی قبول کن. یه چیزی دیگر بلدی؟ ها؟ یه چیزی دیگر بلدی بخونی؟ چند تو بالای تلار من در زمینم اینو بخون اونو ندانم یه دو سره دانیم که نام آمد بگویم من تر دو خانم بسون فهمدن چی لاکه من تی نام رو بمیرم تی جاهاز دستکان دست بگیرم چی به امیر کسی بیادی؟ آقای موسوی محمد بوده به یا فیلم مداری بکنه مستند شد خدا اینی اجازه ها نور بده تایی ما مخلص شما هستیم الان تهرانه چون من بخواستم فیلم دستت در نکنه خیلی سلامت باشی یالا یالا زحمت نکشی خدا نگهدار نه سلامت باشی خداحافظ ای جان و قربان سلام درود بر شما خدا قوت برکت زیاد الان چیکار میکنی؟ سیب زمینی دارم میکنم. سیب زمینی؟ آره. اونجا مگه سیب زمینی میکاره؟ آره. این گلای برگای درشت چیه؟ کدو. آره. سیب زمینی اینجا خوب در میاد؟ عالی. اینجا کجاست الان؟ روستایی چیه؟ روستای ایزدین. ایزدین کجا میشه؟ شهرستان بخش رحیماباد. دهستان شوید روستای ایزدین. بسیار عالی. کشاورزی چجوریه اینجا؟ بد نیست خدای شکر. فندق داریم، گردو داریم، گلگازوان داریم. دست شما در نکنه. دامدارم هستیم، گاو داریم. دامداری هم داری. آره. اینجا بیشتر گاو دارن تا گوسفند داره؟ آره بیشترمون گاو داریم. گوسفند کم. چرا از شیرش بیشتر درست میشه داره؟ مثلا کره و پنیر و اینا؟ نه پنیر ماست. بعد تو بازار محلی میبرین یا نه میفروش اینجا؟ نه همین تو محل میبرن. همین تو محل میبرن. آره. گردشگر اینجا میاد؟ کم نه. دوست داری گردشگر بیاد؟ آره خیلی. یعنی شما یک از اهالی فکر میکنی گردشگر بیاد اینجا استقبال میشه؟ آره چرا؟ بالای سر. بسیار عالی. دستت در نکنه. سلام. خوبی؟ بازم میام پیشه. قربون شما بالای سر دولت سراست. آقای کاظمی من الان دقت میکنم به اینجا بافت قدیمیش خیلی بیشتر حفظ شده. بله. و اون چهره روستا رو هنوز داره. بله. حالا گذشته از اینا خب بعضی از خونه ها فکر کنم احتیاج به مرمت داره، بازسازی داره. نظر خودتون شخصا چجوریه؟ ما بافت قدیم حفظ کنیم، خراب کنیم، نوسازی کنیم؟ و اگه بخواد نوسازی کنه این الگوی خاصی داره یا نداره؟ چرا نداره؟ ما همین قدیمی ها رو
بافت قدیم بازسازی میکنیم. خودمون هم علاقه به همون قدیم داریم، بافت قدیم داریم بازسازی میکنیم که اون سنت قدیمی ما رو حفظ کنیم. بله. حداقل گردشگری چیزی بیاد ما بتونه از این چیزها استفاده کنیم. مثلا اون خونه قدیمیه که الان تو عمق تصویر ماست بکنم قدمتش خیلی زیاد بشه. اون آره اون خیلی زیاده. 100 سال ها؟ همین دوره پره. 70 80 سال باید باشه. آره 70 80 سال هست. این پنجره‌های قدیمی این در شوبیایی که هستن اینا خیلی قدیمیه، یعنی واقعا بافت قدیمی هستن. بسیار که نجارای ما اون زمان انجام داد. بفهم. و ما تو ارتفاعی هستیم که اونور یه قسمت دیگه اشکور. بله اون همون هم اشکور همه منطقه ما هست. دهستان شویده، اونجا خونه سرکه، اونجا تلابونکی که این آقا الان فرمایش میگه که خانواده مادری من اونجا هست. بله. همونجا هستش. بسیار عالی. بریم تو این کوچه هایی که بیشتر بافت قدیمی. حالا بعضیاشون انباریه، بعضیاشون بله. برای نگهداری علوفه است. مسکونی بوده الان تبدیل به کادم میگن، یعنی ذخیره علوفه. بعد مسکونش هم که اونوره، این پایین که طویله است مال گاواست. بله. این درخت گردو، این درخت گردو کهنسال قدیمی است. خیلی قدیمی است. بله. البته کارشناسان نگاه کنم خودشون تشخیص دادن مال چند ساله. ما که نمیدونیم. خیلی ما این بنده خودم الان 63 سال دارم، همینطوری بوده است که هستش. بله. این درخت کنم از 70 سال بیشتر باشه. خیلی کهنسال است. دو بخشیه. بله. بفهمید. آیا کسی تو بحث گردشگری اینجا روستا چقدر فعالیت شده؟ آیا شده نشده؟ چرا گردشگری شده؟ چون این جاده ما یه مقدار مشکل داره، گردشگرا کم تشریف میارن دیگه. میان تو تابستان میان ولی خیلی کمه. یعنی مثلا صحبت شده که اگه گردشگری بخواد بیاد بمونه مثلا اسکان داشته باشه. چرا؟ یا حالا کم کم بومگردی باز بشه، اقامتگاهی زده بشه، یا نه خیلی دوست دارن تو همین خونه روستایی‌ها. آره. یه خونه در گردشگرا شما که بهتر از بنده میدونید، گردشگرا سنتی بیشتر قبول دارن. بله. میخوام بیان اونجا برای اسکان داشته باشن، اونجا زندگی کنن، غذای سنتی، مکان سنتی. این خونه زیبایی بوده. این خونه خیلی قدیمی است. زمان ارباب رعیتی اینجا بوده، کت خدا بوده به نام آسه جواد، خدا بیامرز، دارن فوت کرده، خدا رحمتش کنه. این خونه کت خدا بوده. این کت خونه کت خدا بود. کت خدا دیگه شهرداره. بله. حکمران محل بوده دیگه. حکمران محل بوده دیگه. همین خونه مال اون آسه احمد است. همین خونه. اول اینجا زندگی میکرد. بعد رفت اونجا. بله. این درهای آبی و آره. این در همه قدیمی. مثلا همین در روبروی شما خیلی قدمتش بالاست. این چوبا واقعا چه چوبی بوده؟ چوبی فکر کنم گرده باشه، من اینطوری هم نمیدونم. بله. بفهم. این آقا سیدم سوال کنم شما یه مصاحبه باش انجام بدی. آقا سلام. یه لحظه بیادم. یا الله یا. سلام. سلام علیکم. احوال شما؟ خوبی؟ سلامتی ان شاء الله. پس همین شما بیا. بیا تیک بازار. همونجا وایسا. همونجا هر چه سوال کن جواب بده. آقا چه خونه قشنگی داری. قربان شما. سلامت. چه خونه قشنگی داری. سلامت باشی. قربان شما. با صفا؟ قربان شما. خودت هم میدونی خونه با صفاست یا نه؟ چیه ما این خانه ماست دیگه. معمولا هر کی از خونه خودش خوشش نمیاد میگه نه. چرا؟ سلام. خوبی باش خانم، حال شما خوبه؟ سلامت باشی. سلامتین ان شاء الله. سلامت باشی ان شاء الله. خدا سلامتی بده. اینجا کجاست ما الان اومدیم؟ اینجا ایزدین. ایزدین مال کجا میشه؟ من شویل دیگه، از شویل ببارم. شویل مال بخش رحیم‌آباد. رحیم‌آباد. تو استان گیلان. استان گیلان. شما به چه کاری مشغولی؟ کشاورزی. کشاورزی چیه؟ فندق، لوبیا هستیم. همچی میگی فندق خیلی با ارزشه که. بسیار خوبه؟ ارزش هم به اون همین مسئول دست کنیم. نه میگم خوبه یا نه؟ بد نه الحمدلله خوب. بسیار عالی. فقط کشاورزی دامداری نداری؟ نه دیگه هیچ نداریم. داشتن قبلا دیگه الان پیرمرد شدیم دیگه هم از راه. بابا من الان پیرمرد شدم، شما که مشال جوونی.
بعد این پستی بلندی های این خونه ها اینا خب به هر حال یه سختی هم داره، حالا تو بارونی برفی اینا رو پیک زیاد میکنیم میریم پایین، دوباره پایین یکی انباری درست میگم بالا میشه خونه. این خونه شما دارین درست میکنین؟ نه این مال همسایه من، این خونه من. این خونه بافت قدیم بهتر بود یا بافت جدید؟ الان که نسبت از لحاظ نظافت الان بهتره. قدیم خونه هم چوبی مثلا ایشان بودن. نظافت که شما هر جا باشی نظافت به خود آدم رفته. قدیم یه خونه مثل دو تا بخاری می‌داشتن روی خونه آتش می‌کردن اونطوری. بهتر بود. از نظر چیزی بهتر بود. فرض قدیم بهتر بود. آره الان تو خونه جدیدام بخاری هیزومی میبرن. ما اینجا هیزومی می‌ذاریم. بخاری هیزومی به آدم میداد، بخاری گازی ها اینا نمیدن. ولی امکانات خوبه، امکانات باشه، رفاه باشه، هیچ کی مخالف نیست. هیزومی دیگه مثلا یک 4 کرایه بکنی بیاری یا مثلا هیزومی دیگه الان کسی اونجوری قدرت نداره قدیم مثلا. اینجا گردشگری داره؟ یعنی بیاد گردشگری مسافر چرا؟ ولی بالا اینقدر گردشگری هست که ولی خب کدوم بالا؟ پشت محل از اینجا تا راستران جا اینقدر زمینش خوب هستن. گردشگر بیاد خوبه؟ آره خیلی خوبه. شما استقبال میکنی؟ چرا؟ و روستا خوبه، به حال درآمد ایجاد میشه. اینجا ایزدین خود اصلا مهمان پذیر ایزدین. بسیار بله، مهمون مردمان بسیار خوشرو و مهمون نوازی داره. مزاحمت شدیم، بفرمایید. در خدمت شما هستیم. خدا نگهدار. بفرم. سلام. بله سلام. حال شما؟ الحمدلله. احوال خوبه؟ قربون شما، سلامت بشین. حال خوشی داری؟ آقای میکروفون وصل می‌کنی؟ الان وصل می‌کنم. با هم یه گفتگویی کنی؟ اینجا الان نشستی آفتاب بگیری یا نور بگیری یا هوا بخوری؟ اگه دیرخته نمار بگذارن هوا صاف بونی آفتاب که. آره الان نشستی هوا بخوری. سلامت ببین. دوست داری تو روستا زندگی کنی یا تو شهر زندگی کنی؟ نه روستا امر بهتره. چرا بهتره؟ بهتره ده ماشین هست سبز می‌نیسم دیرختن سبزن. آفرین. ها. آب هواش خوبه. انشالله هوا امر خیلی خوبه. ولی مشکلات خودش هم داره. سلامت ببین. دستر نگنه. سلامت باشی انشالله. خدا حفظت کنه انشالله. خدا تر عمر بده. دستی تو در نگنه حاج آقا. خواهش. خب بیا صحبت کن. بیا. شما چطورین؟ خوبین؟ الحمدلله از خوبی سلامت شما. انشالله. سلامت ببین. شما چند سال اینجا زندگی میکنی؟ اینجا پدرم زندگی کرده، من زندگی کردم، الان 30 سال 40 سال اینجا هستیم. اینجا هستی. بله. خوبه روستا یا نه؟ بله. وطنی ما است. دوست داریم. آفرین. جاده نداریم. مریضیم، گرفتاریم. یه روستا هستم، یه بیداری نداریم، یه دکتر اداکار نداریم. یعنی که پزشک و این چیزا اینجا نیست. نه. اگه مثلا دکتر خواسته باشین باید کجا برید نزدیکتر از همینجا؟ رحیم‌آباد. یعنی شویل هم نداره؟ شویل داره، نه هر دقیقه نداره که شویل مثلا چهارشنبه دکتر شنبه هنه. آها. من که اتفاقا دعا میکنم که هیچ وقت احتیاج پیدا نکنی. الهی آمین. تو این هوای سالم و هوای پاکیزه و با این غذاهای ارگانیکی می‌خورین کمتر استفاده کنید. انشالله که هیچ وقت هم استفاده نشه. ولی خب قبول دارم این سری مشکلات هست. ولی که شما خودت اگه دوست داشته باشی همه امکانات بهت بدن، دوست داری تو شهر زندگی کنی یا تو روستا؟ نه خودی روستا وطنی ما است. آفرین. بعد خانم کاری هم انجام به چه کاری مشغولی؟ کشاورزی هم می‌کنی؟ کشاورزی کنیم دیگه، کار دیگر شهر بلد نیست. چه کشاورزیتون چیه؟ لوبیا کاریم، سیب زمینی کاریم، فندق داریم، گرکن داریم، این همه کشاورزی. ایشون چه نسبتی دارن با شما؟ مادر من. مادر شما هستن. بله. خدا حفظت کنه انشالله. سلامت بی. انشالله که مشکلاتتون هم حل بشه، سلامت بشه. سلامت بی. ممنون. جان؟ پیر ندارن. آها پدرتون تو قید حیات نیست. نه با. خدا یک سال پدر. خدا رحمت کنه. خدا رحمت.